با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 95مین برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. هر خبری معمولاً دو بخش داره. یکی خود خبره و یکی نتیجه خبره که منتهی به خبر بعدی میشه. بعضی وقتا برای درست فهمیدن یه خبر مجبوریم به خبر قبلی و قبل تریش مراجعه کنیم. در برنامه این هفته به یکی از مشکلات محیط زیستی کشور پرداخته می شود و در همین ذیل تلاش میشه تا ریشه این مشکل پیدا بشه. یکی از مشکلات اصلی که امروز کشور و مردم کشور با اون دست به گریبان هستن چیه؟ این ریزگردها، مسئله ریزگردها، ریزگردها، ریزگردها ذرات ریزی هستن که همینجوری میگردن تو هوا. کجاها بیشتر میگردن؟ اهواز، اندیمشک، آبادان، دسفول، گتفند، شوش، امیدیه، شوشتر، سوسنگرد، کارون، حمیدیه و باوی امروز خاکی بودن. گرد و غبار در همدان، کرمانشاه، کردستان، چهارمحال و بختیاری، خوزستان، فارس و اصفهان حال و هوای بارانی آسمان رو گل‌آلود کرد. استان‌های خوزستان، کرمانشاه، ایلام، لرستان، کهگیلوی وبای رحمت، قزوین، تهران، کردستان، آذربایجان غربی و شرقی، اصفهان و چهارمحال و بختیاری برای چندمین بار در سال جدید گرد و غبار را تجربه می‌کنند. یعنی تقریباً نصف کشور، حتی آذربایجان شرقی و غربی اون بالا. حالا گشتن این ریزگردها در کشور چه مشکلاتی رو به وجود میاره؟ در پی ورود ریزگردها به آسمان استان البرز، هوای کرج، پرویز و هشتگرد برای گروه‌های حساس ناسالم شد. هوای کرمانشاه دیگه قابل تحمل نیست. گرد و غبار زیاد، هوای نامناسب. هوا خیلی خراب. الان ما هفته 2 بار یه دفعه همه گرد خاک داریم. از اول بهار ما هیچی نفهمیدیم از بهار. این ریزگردها باعث شده که تعداد مراجعین ما به اورژانس بیشتر بشه. همه موقع گرد خاک میشه تنگی نفس میگیرن. ماشین چند ساعت یه جا که پارک میکنید خاک قشنگ میشینه روش. نفس عمیق بکشیم سرفه‌مون میگیره. بله. یه اثر دیگه که این ریزگردها دارن گرمتر شدن هواست. یعنی به دلیل جذب انرژی نور خورشید توسط ذرات معلق در هوا گرمتر میشه که اصطلاحاً بهش میگن گرمای گلخانه‌ای. پس این ریزگردها اصلا چیز خوبی نیست. حالا چرا این ریزگردها دارن میگردن؟ ریزگردهایی که از ناحیه صحرای عربستان و عراق در کشور داشتیم. ریزگردهای بیابانهای کشورهای همسایه بار دیگه مزاحم تنفس راحت مردم در برخی از استانها شده. به گفته کارشناسان هواشناسی، این گرد و غبار و ریزگردهای کشورهای عراق و عربستان است که از جنوب و غرب کشور به تهران رسیده. آهان، پس این ریزگردها از کشور دوست و برادر عراق و عربستان که زیاد با ما دوست نیست میاد. مخصوصا از عربستان که نوکر آمریکای جهانخواره و بعد از 1500 کیلومتر حتی به تهران هم میرسه. و منظور اینه که کلا تقصیر مسئولان نظام مقدس نیست. منشأ خارجیمون کشور عربستان هست، کشور عراق، اردن و سوریه. یعنی تقریبا هر جایی تو خاورمیانه گرد و خاکی تو هوا بلند میشه صاف میاد تو ایران. نمیدونم چرا. البته قبلا اینجوری نبوده، یعنی به این شدت این گرد و خاکا نمیومدن تو ایران. الان یه چند سالیه اینجوری شده. تقریبا از اواسط دوره ریاست جمهوری دکتر احمدی نژاد که نظر آقای بزرگ به نظرش نزدیکتر بود. خلاصه گرد و خاک‌های سوریه و اردن هم پس از طی مسافت عرض کشور عراق و عبور از کوههای زاگرس خودشونو به غرب کشور ایران میرسونن و کانونهای بحرانی به وجود میارن. دکتر، این کانونهای بحرانی کدوم مناطق هستن؟ استانهای جنوبی، مرکزی و شرقی الان جزو کانونهای بحرانی هستند و اطراف دریاچه ارومیه هم جدیداً اضافه شده، چون گرد و غبارهای نمکی و طوفان‌های نمکی هم اونجا خسارات سنگینی رو به کشاورزی و زندگی مردم وارد کرده. آقای دکتر رئیس سازمان جنگل‌ها و مراتع کشور هستند و مطابق فرمایش ایشون طوفان‌های نمکی اطراف دریاچه ارومیه ربطی به عربستان که نوکر آمریکای جهانخواره نداره و مربوط میشه به خشک شدن دریاچه ارومیه که از قبل هم قابل پیش بینی بود. اگر ما نتونیم دریاچه ارومیه رو نجات بدیم، شما بدونید میلیون ها انسان در ایران
باید خانه و زندگیشون رو ترک کنن. تنها بحث آذربایجان غربی نیست. اونجا یک طوفان تمام نمک رو منتشر میکنه و زندگی مردم رو مستاصل میکنه و تمام کشاورزی مناطق اطراف و استانهای اطراف رو از بین خواهد برد. رئیس جمهور منتخب حدود 2 سال پیش بینی این طوفان‌های نمکی رو کرده بودند. حالا چرا دریاچه ارومیه به این روز افتاد؟ سدهایی که بالا سر دریاچه ارومیه زدیم برای توسعه، نگاه نکردیم به پایین دست که اگر این سد را بزنیم چه بلایی سر این دریاچه میاد. سد زدیم، فکر کردیم آب مهار کردیم، فکر کردیم کشاورزی رو توسعه دادیم، دریاچه ارومیه خوش شد. سد زدیم با پول خزانه کشور از جیب مردم ایران برای توسعه کشاورزی منطقه. پس بریم یه سری بزنیم به کشاورزی منطقه ببینیم در چه حاله. این روزها سیب زمینی کاران چالدرانی حال و روز خوشی ندارند. حدود 100 تن برداشت داشتیم. نبودن بازار نمیکشه، الان هیچ مشتری نمیاد، نتونستیم محصولاتمون رو به فروش برسونیم. باغدارای آذربایجان غربی چشم به راه مشتری برای 930,000 تن سیب تولیدی. باغداران استان آذربایجان غربی 930,000 تن محصول سیب تولید کردند. مشکل اصلی اینه که متاسفانه این محصول خریدار چندانی نداره. در استان آذربایجان غربی، یعنی دقیقاً همون جایی که این سدها زده شده تا مثلا کشاورزی منطقه رونق پیدا کنه، هیچ برنامه ریزی برای محصول اضافه نشده و فقط کشاورزان منطقه متحمل یک زحمت اضافه شدن، اونم با آبی که موجب خشک شدن دریاچه ارومیه شده و حالا خشک شدن دریاچه ارومیه و طوفان‌های نمکی کل زمین‌های کشاورزیشون رو تهدید به نابودی میکنه. البته موضوع دریاچه ارومیه با تلاش 1 ساله و 2 ساله تمام نمیشه. 10 سال تخریب شده در یه جایی، حالا ما میخوایم برگردونیم. یعنی چه؟ یعنی حداقل 15 سال زمان میخوایم دیگه. البته این فرمول رئیس جمهور منتخب مخصوص نظام مقدسه که همیشه درست کردن 1.5 برابر بیشتر از خراب کردن زمان میبره. به هر حال در این 15 سال پیش روی تمام زمین‌های استان که هیچی، زمین‌های استان‌های مجاور رو هم از الان بعد فاتحه‌شو خوند و از بین خواهد رفت. اما این سدهای بدون مطالعه رو کی زده؟ سردار عبداللهی عزیز، مدیران، آقای نامجو. این سد که ساخته میشه دائما باید این ساختمون سد مراقبت بشه. این سدی است که امروز در چایپاره داره افتتاح میشه. سردار عبداللهی عزیز که رئیس جمهور منتخب قبلی بهشون اشاره کردن، فرمانده قرارگاه سازندگی خاتم الانبیا هستند که حدود 4 سال پیش موقع افتتاح یکی از همین سدها که روی دریاچه ارومیه زده شده اونجا حضور داشتن، سد آقچای. حالا چرا سردار عبداللهی وارد سازندگی شدن؟ حالا من واقعا دفاع میکنم. بالاخره ما بعد از جنگ هزاران دستگاه لودربولیزر با پول ملت تهیه شده بود. یا این لودربولیزر رو باید می‌بردیم تو پادگان‌ها خاک می‌خورد و فرسوده می‌شد، یا این لودربولیزر رو باید می‌بردیم تو صحنه سازندگی کشور. یا این لودربولیزرها رو میشد داد به وزارت راه یا وزارت جهاد سازندگی، یا اصلا میشد فروختشون و پولشو برگردون به خزانه کشور. این لودربولدوزرها که ارث بابای سردار عبداللهی و بقیه بچهای قرارگاه سازندگی خاتم الانبیا نبودن که، و بدین ترتیب سپاهیان بیسوادی که کارنامه نظامیشون با 10,000 شهید سیاهتر از بی‌عرضه ترین سرداران تاریخه وارد عرصه سازندگی کشورم شدن. سپاه در بخش سازندگی خدمات بزرگی را به ملت ما انجام داده. حالا من واقعا دفاع میکنم. آقای یحیی رحیم صفوی، فرمانده سابق سپاه پاسداران انقلاب اسلامی و مشاور عالی فعلی آقای بزرگ دفاع میکنن. ایشون دفاع نکنن کی دفاع بکنه؟ خلاصه اینجوریه که سپاه پاسداران انقلاب اسلامی زیر چتر قرارگاه سازندگی خاتم الانبیا تمام پروژه های عمرانی کشور رو به دست گرفته. قرار است سد در دست احداث شفارود با ارتفاع 137 متر بلندترین سد کشور باشد. سدی با هدف تامین آب شرب، کشاورزی و صنعت. به خاطر تخریبی که توی طبیعت انجام میشه، جنگل زدایی که انجام میشه و جاده های دسترسی
رانش خاک بسیار بسیار زیاد خواهد شد. پروژه‌ای که به اعتقاد محیط زیستی ها بدون استعلام از محیط زیست شروع به کار کرده. پروژه تا امروز گزارش ارزیابی اثر زیست محیطی تایید شده نداشته. سازمان جنگل ها هم به صف مخالفان پیوسته و ضرورتی در احداث سد در میان جنگل ها نمی‌بیند. ما اساساً در داخل جنگل قائل به احداث سد نیستیم. رژیم رودخانه ها رو با توجه به پوشش جنگلی مثبت می‌بینیم و نیازی به سدسازی در واقع نمی‌بینیم. در کمترین میزانش ما حدوداً 200 هکتار جنگل هیرکانیمون رو دست میدیم. 200 هکتار از جنگل‌های متراکم گیلان که نوع پوشش گیاهیش در دنیا بی‌نظیره. مجری این طرح هم به احتمال زیاد همون قرارگاه سازندگی خاتم الانبیا است که به هیچ کدوم از اخطارهای محیط زیستی توجه نمی‌کنه و هیچ کس هم نمیتونه جلوی کارشو بگیره. مثل سد گوتفند. 3 سال از آبگیری سد گوتفند اولیا در خوزستان میگذره، اما همچنان حکایت شور شدن رودخانه کارون ادامه داره و جدیدترین مطالعات انجام شده از سوی دانشگاه شهید چمران اهواز نشون میده تجمع نمک در مخزن این سد همینک به بیش از 7 میلیون تن رسیده. همینجوری پیش بره از دریاچه ارومیه هم شورتر میشه. در موقع اجرای طرح این سد هم گفتن آقا اینجا سد نسازین، این بالای معدن نمکه، ولی به دلیل تجمع معنویات زیاد در این طرح سد ساخته شد و همینجوری هم آبگیری شد، انقدر که اون معدن نمک در دریاچه پشت سد غرق شد کاملا. عوضش 2000 میلیارد تومان اون موقع، یعنی معادل 2 میلیارد دلار الان، پول از بودجه عمرانی کشور رفت توی جیب مجری طرح. تونل انتقال آب از سبزکو به چغاخور، تونلی که تا الان 500 متر اون حرف شده و به گزارش محیط زیست تو مسیرش 17 چشمه از 49 چشمه رو خشکونده. دهنه اصلی چشمه همین که زیر پای من الان خوش شده. با احداث تونل چشمه های ما الان که کار تازه شروع شده خیلی تحت تاثیر قرار گرفت، چون قبلا آب این 3-4 برابر بوده. تونلی که اینا زدن تیغیه که برداشتن دارن رگ چشمه های ما رو میزنن. سازندگی فقط با بودجه عمرانی کشور. حالا اینکه این سازندگی چه بلایی به سر منابع کشور میاره زیاد مهم نیست. مهم نیت مجریان طرحه که به دست آوردن معنویاته. باتلاق بین‌المللی جازموریان در جنوب شرق کشورمون که روزگاری در این ایام سال میزبان انواع پرندگان مهاجر بود، مدت هاست به کانون بروز طوفان نمک در جنوب کرمان تبدیل شده. با احداث سد در بالادست رودخانه‌های دائمی و خروشان حلیل رود و بمپور به عنوان مهمترین منبع آبی این باتلاق، هر روز از حجم آب ورودی به باتلاق کاسته شده و همکنون آبی برای ورود به این باتلاق وجود نداره. نه فکر کنید این سدها برای نفع رسوندن و سود رسوندن به مردم ها. ساخت سد در کنار کوه زباله. این سد که قرار آب شرب مردم کرمان و رابر رو از طریق رودخونه صفارود تامین کنه، در حالی به نیمه راه رسیده که روزانه 15 تن زباله شهرستان رابر اینجا در بالادست صفارود تخلیه می شود. این شیرابه نشت میکنه به داخل ساختار خاک، باعث آلودگی آب میشه. من اینو اولین دفعه از حضرتعالی دارم میشنوم. اگر چنین چیزی باشه پیگیری میکنیم که حتما رفع بشه. شهردار رابر میگوید برای جابجایی معدن زباله 5 میلیارد تومان نیاز است. یه مقدارش ما کمک میکنیم، یه مقدارم بالاخره شهرداری باید کمک کنه. ما به هیچ عنوان توانایی اینو نداریم. شما بیاین وضعیت شهرداری رابر رو بسنجین، هزینه اینو تو سالهای متمادی کی میخواد بده؟ گرفتن مجوزهای زیست محیطی برای ساخت سد منوط به جابجایی معدن زباله بوده که گویا زیر سبیلی رد شده. مجوزهای زیست محیطی رو سد گرفته. بله. این مجوز خوبیش داشتم صداتون رو بدید. باشه پس حالا اینو هماهنگ می‌کنم، من بعدا مجوز رو میگیرم به دوستان میدم. اون زمان بدون مجوز زیست محیطی این کار انجام شد. شفاف، واضح و بدون توضیح. خب حالا اصلا کی اجازه داده که این برادران وارد فعالیت‌های سازندگی بشن تا کشور اینجوری سازندگی کنن؟ بخشی از این نیروها را حضرت آقا اجازه دادن. 2-3% از پاسداران ما اومدن تو بخش سازندگی. پس حضرت آقا اجازه دادن. برای همینه که این برادران هم مثل خود حضرت آقا مقدس هستن در عرصه سازندگی.
و کسی نمیتونه به کارشون ایرادی بگیره. خلاصه برادران ولایت مدار سپاه که به اذن آقای بزرگ وارد سازندگی شدن، از یه طرف برای خودشون پروژه عمرانی تعریف میکنن، اونم بدون مطالعات زیست محیطی، و از یه طرف هم خودشون در مناقصه پروژه های خودشون برنده میشن. گذشته از این که این پروژه ها به دلیل نبود رقابت سالم و خودی بودن پیمانکار عموماً گرانتر از ارزش واقعیشون واگذار میشن، متاسفانه بیشتر اونها صدمات جبران ناپذیر زیست محیطی به کشور وارد میکنن، مثل خشک شدن دریاچه ارومیه، نابودی جنگل ها در گیلان و خشک شدن بیشتر تالاب‌های کشور که یکی از عوامل اصلی بروز پدیده ریزگردهاست. به عبارت دیگه این ریزگردها از تالاب‌ها و دریاچه‌های خشک شده کشور خودمون بلند میشن و دو چشم و گلوی مردم میرن، نه از عراق و عربستان و سوریه یا اردن. در روزهای غبارآلود اخیر مناطق غربی کشور توقعات از سازمان حفاظت محیط زیست برای مقابله مؤثر با این پدیده بالا گرفت که محیط زیستی‌ها در واکنش به این توقعات حذف بودجه مقابله با ریزگردها را از طرف مجلس مطرح کردند. اعتباری پیش بینی شده بود تو لایحه بودجه که از این محل به سازمان حفاظت محیط زیست اختصاص داده بشه که این تسهیل بکنه نقش ما رو در پایش و کنترل، که این متاسفانه در مجلس حذف شد. متاسفانه. خب حالا چقدر بوده این اعتبار؟ یعنی مبلغش چقدر بوده؟ مبلغ 55 میلیارد تومان به منظور مقابله با روند فزاینده شدت وقوع پدیده‌های نظیر گرد و غبار و حفظ تالاب‌ها و احیا و پایش آن به سازمان حفاظت محیط اختصاص پیدا می‌کنه. این به صورت کاملا شفاف موجوده، در گزارش کمیسیون تلفیق هست و مصوب شده. همش 55 میلیارد تومان برای مقابله با این سونامی گرد و خاکی که تو کشور اومده. مبلغ ساخت سد گوسفند به تنهایی 2000 میلیارد تومان اون موقع، یعنی معادل 2 میلیارد دلار الان بوده. البته خانم ابتکار در خصوص این ردیف بودجه هیچ اعتراضی نداره و تحقق اون رو تایید میکنه، اما واکنش اصلی رئیس محیط زیست به حذف بودجه 60 میلیارد تومانیه که قراره از محل 1% عوارض آلایندگی صنایع تامین بشه. پیشنهاد خود نمایندگان مجلس هم بود، از داخل کمیسیون کشاورزی این پیشنهاد اومد که ما از محل عوارض آلایندگی که الان 1% عوارض آلایندگی از صنایع گرفته میشه به سازمان حفاظت محیط زیست اختصاص داده بشه. یعنی در خوشبینانه ترین حالت اگر نماینده‌های مجلس همکاری کنن و دولت بیاد و قوه قضاییه اجازه بده، بودجه کشور برای مقابله با ریزگردها 115 میلیارد تومانه. یعنی تقریبا اندازه مبلغ زمینخواری برادر رئیس قوه قضاییه. خب معلومه با این سطح از معنویات برادران سپاهی هیچ انگیزه‌ای برای فعالیت در این عرصه پیدا نمی‌کنند. این در حالی که بر اساس اعلام خبرگزاری رسمی دمشق فقط امسال کمک نظام مقدس به کشور دوست و برادر بشار اسد 1 میلیارد دلار بوده. 3200 میلیارد تومان. یعنی تقریبا 60 برابر بودجه فعلی کشور برای مقابله با ریزگردها. جالب اینه که ما اینو از طریق رسانه‌های دشمن فهمیدیم. یعنی رسانه‌های خودمون راجع به این چیزا حرف نمیزنن. الان مثلا مشکل آب در کشور مشکل مهمی است. همه راجع به آب صحبت میکنن. از مسئولین عالی رتبه تا استانداران، فرمانداران. خب حالا باید چیکار بکنیم؟ خب یه طرح جامع میخواد. نمیشه بگیم حالا آبو از اینجا میبریم اون شهر رو مشکلش حل میکنیم. بعد آب از یه جای دیگه باید ببریم با اون شهری که آب ازش ارسال کردیم به اینجا. این یک کار وصل پینه‌ای است. یه طرح جامع نیاز داره. بخشی از سخنان آقای علی لاریجانی رئیس قوه مقننه در همایش قوه قضاییه بود. این همایش حدود 2 هفته پیش برگزار شد. ایشون یعنی آقای علی لاریجانی یه پیشنهاد جالبی هم داشتن برای اینکه دیگه از این طرح‌های وصل پینه‌ای در کشور اجرا نشه. پیشنهادم اینه که یه گروه حرفه‌ای ما در خارج از سیستم ایجاد بکنیم از تخصص‌های مختلف و با اونها توافق کنیم بریم یه مطالعه دقیق بکنن که ما برای اینکه
وضعیت فعلی رو از این حالت برسونیم به شرایط عادی، چه اقداماتی در زمینه پیشگیری باید انجام بدیم، در آموزش پرورش، در رسانه ها، معلوم بشه چه باید بکنیم. منم اتفاقا یه پیشنهادی دارم. پیشنهادم اینه که این گروه غیر حرفه‌ای که در داخل سیستم قرار دارن برن به خارج سیستم و اون گروه حرفه‌ای و متخصص رو بیاریم داخل سیستم که مدیریت کارهای کشور رو به دست بگیرن تا کشور به شرایط عادی برسه. اما برادر ایشون که بعد از ایشون پشت همین تریبون رفتن جوابشون رو دادن. نظام جمهوری اسلامی نظام لیبرال دموکراسی نیست، گرچه استوار است بر رأی مردم ولکن مقید است بر اینکه در چارچوب ارزش‌های الهی و در چارچوب معنویات عمل می‌کند. بله، چارچوب ارزش‌های الهی و معنویات. توی همین چارچوبی که شما باید به بیکفایتی مسئولین کشور تن بدین، توی شهرها خاک بخورین و توی روستاها چشماتون خشک یا زمینهاتون تبدیل به نمکزار شه. معنویات رو فراموش نکنید. بنده هم زبانم قاصر است از اینکه مطلبی رو عرض بکنم، از این موضوع عبور میکنیم. باشه، پس هرچه در فهمت آید آن بود مفهوم تو. اگر این برنامه را مفید یافتید چی؟ در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جداً کوشا باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. به صفحه فیسبوک و کانال یوتیوب برنامه هم سر بزنید تا از دیگر محصولات آپوزیت هم مطلع بشید. شاید اونها را هم مفید بیابید. آپوزیت رو با اسپلینگ UPOZIT در فیسبوک و یوتیوب جستجو کنید و صفحه فیسبوک و کانال یوتیوب برنامه رو پیدا کنید. با تشکر از همه شما همراهان تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار این برنامه همراهی می‌کنند. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار و شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.